салом дӯстон, хуш омадед ба канали тоҷик академия. Агар бори аввал бошад, ҳатман обуна шавед, дарсҳои хуб аст, истифода кунед. Хоб, мо давом медиҳем дарси муколамаи англисии худро. Хоб, оғоз мекунем ба ҷумласозӣ. Хоб, як ҷумлае ки мо зиёдтар ба вай ниёз дорем ин аст ки ман ба интернет ниёз дорам. Якум, ман ба интернет ниёз дорам, чӣ мегӯем? I need internet. I need internet. خب دیگه جمله‌ای که ترجمه میکنیم. من این را انتظار نداشتم. من این را انتظار نداشتم. I did not expect it. I didn't expect it. من این را انتظار نداشتم. سیم مثال میتوانیم بگوییم که مثلا مادر کلان من یا اینکه همان ماما بیبی من خودش تنها زندگی میکنه. My grandmother زندگی میکند lives by herself. My grandmother مادر کلان من live زندگی میکند by herself با خودش. خب چهارم مثال مغازه امروز گشوده نیست. مغازه امروز گشوده نیست. The store is not open today. The store magazine نیست open شده today امروز. The store is not open today. مغازه امروز شده نیست. خب پنجم اگر بگویم که من خودم تنهایم در اینجا. من خودم تنهایم در اینجا. I am the only one here. I'm the only one here. من خودم تنهایم اینجا. خب ششم مثال من تو را نجات میدهم. من تو را نجات میدهم. I will save you. I will save you. من تو را نجات میدهم. اگر بگویم که من هر دوی آنها را دوست می‌دارم یا که هر دوی آنها به من معقول است. I like them. هر دویشان را چی میشود؟ both. I like them both. من هر دویشان را نقد می‌بینم. هشتم مثال ما این را با خودمان نمیگیریم. We will not take it. We will not take it. ما این را نمیگیریم. نهم مثال من میترسم که این غیر امکان است. من میترسم که این غیر امکان است. I am afraid که that is impossible. I'm afraid that is impossible. من میترسم که این غیر امکان است. اگر گویم که هوا امروز خوب است. Today the weather is nice. امروز باد هوا یعنی خوب است. هوا خوب است.
اگر گوییم که وای دختر بسیار بزرگ یا که بسیار عجیب است. یک انسانی عجیب یا که بزرگ یعنی است. مثلا she is very strange person. چیز وای دختر می باشد بسیار strange person. strange بچه‌ها یک آدم strange person خطا گیره در اینجا a very strange person. وای می باشد یک انسانی عجیبی عجیب بعض وقت strange بچه‌ها عجیب می شود یعنی عجیب یا اینکه بزرگ می شود یکم عیب دار. She is a very strange person. خب مثال 12 این همه نادرست آن همه نادرست است. اگر بگویم that is all wrong. این همه نادرست است. That's all wrong. آنها میگویند که امروز باران میبارد. آنها میگویند که باران میبارد. They say it will rain today. They say آنها میگویند they say it will این باران میبارد today امروز. خب 14 مثال وای بسیار خوشحال وای دختر بسیار خوشحال و خوشنود یا اینکه دوالن با روسی یا اینکه راضی است. She is happy and she is happy and satisfied. She is happy وای از خوشحال و satisfied راضی یا که دوالن یا اینکه همان خوشنود. 15 امیدواری کم است. There is not much hope. امیدواری کم است یعنی که امیدواری زیاد نیست. 16 مثال اگر بگویم که بیایید خانه رویم let's go home. بیایید خانه رویم let's go home. اگر بگویم که این از آن من است نه از آن وای دختر it is mine not hers. بچه ها من گفته بودم در درس mine یا اینکه hers معنای آن را دارد که مثلا شما درباره یک کتاب صحبت کردید مثلا و شما میگید که این کتابی من است میگویید که it is my book. اگر بگیم این کتاب من است not her book. و اگر که ما بدونیم که درباره هم کتاب رفته است میتونیم که it is mine یعنی it is my book نگیم it is mine این از آن من است یعنی کتاب از آن من است یعنی که hers از آن اوست کتاب. اگر گوییم که وای دختر جوانتر است از آن پسر چه میگیم she is younger than him. وای دختر جوانتر است از آن پسر. برای چی من پسر میگم یا اینکه دختر بچه
شی خودش دختر می شود و هیم پسر، یعنی جانشین ها. قدیم من برای پسر دختر میگویم. فهم شود. من درباره تو فکر دارم. عینی حال یعنی ده. عینی حال من درباره تو فکر دارم. I am thinking. من فکر دارم درباره تو. چی می شود؟ About you. I'm thinking about you. من درباره تو فکر دارم. خب آخری آن جمله ما. خب گویم که این پسر من است. این پسر من است. This is my son. این پسری من است. اگر گویم که نخ 20 تمام. خب این بود 20 جمله ما. تا درس‌های دیگر موفق سربلند باشید.